ببین، کاخ گلستون ببین. سلام عزیزان، امروز اومدیم با همایون، یکی از خیابون‌های پرطرفدار تهران که جزء اولین خیابون‌های تهران در زمان‌های قدیم بوده. این خیابون در مرکز تهران و در کنار میدون توپخونه یا امام خمینی فعلی قرار داره. قدمت این خیابون حدود 50 ساله و مرکز پخش کتشلوار مردون است. جالبه بدونید که علاوه بر پوشاک، غذای خیابونی باب همایون هم بسیار معروفه و از قدیم طرفدارهای زیادی داشته و مثل خیابون سی تیر به یه سایت گردشگری جذاب و قدیمی تبدیل شده. لینک ویدیوی سی تیر بالای صفحه و توی قسمت دیسکریپشن هست که میتونید اونو هم تماشا کنید. همونطور که میبینید هر شب خیلی از مردم برای خرید و خوردن غذاهای متنوع به اینجا میان. به علاوه شما میتونید صنایع دستی و سوغات شهرهای مختلف ایران رو اینجا پیدا کنید. در باز شمرونش میگن باب همایون ببین، کاخ گلستون ببین، تکیه دولت بغل بازار تهرون ببین. آی بچه ها، خدا نگهدار شما. آی چرخ و فلک، چرخ و فلک، ایران ما پر از کلک. من عاشق بچه های ایرون هستم، با عشق شما من زنده هستم. همون زنجیر با بلند میگه بله، بلند میگه بله، حاج خانم بلند میگه بله. زنجیر منو بافتی، تو جیب من انداختی، بابا اومده، مامان جدید آورده. دوستان لایک و سابسکرایب چنل یادتون نره و نظرتون رو برای ما بنویسید. ویدیوهای پیشنهادی رو هم از دست ندید و مثل همیشه همراه ما باشید.
ساله چیپس غلال بفرمایید لکان باقلوا جست